आते जाते वरना इतने तो मरासिम थे कि आते जाते सिलसिले तोड़ गया. زید پاشو، نهال اومده. زید پاشو پسرم نهال اومده. نهال اگه تو صداش بزنی شاید با شنیدن صدات بیدار بشه. زید چشماتو باز کن. زید لطفاً چشماتو باز کن. زید نهال تو اومدی؟ من میدونستم که تو میای. حالا بریم عقد کنی. آره دخترم، ما همینجا تو بیمارستان یا عقد و صدا میزنیم ما عقدتون میکنیم. درسته پسرم؟ نه، من فقط اومده بودم زیدو ببینم. امروز عروسی منه. پسرم آروم باش پسرم. زید زود باش دکتر رو صدا بزن، زود باش. ببین پسرم چه حالی داره. برو دکتر رو صدا بزن. میرم دکتر رو صدا بزنم. پسرم خدایا خودت کمکش کن. خدایا ببینم اینجا کسی هست. زودتر دکتر رو صدا کنی. آقای دکتر ببین پسرم چه شده. خدایا خودت کمکش. متاسفانه پسرتون حالش خیلی بده. باید هر چه سریعتر به آی سی یو منتقلش کنید. زود باشید. فشار خونش هم چک کنید. الماس، من دارم از تو میپرسم. به هم بگو میخوای قول مامان خدا بیامرز تو بشکنی؟ دختر جان، نهال امانت ما بود. چرا واضح نمیگی که پولو دیدی و قید همه چیو زدی؟ این کاری که الان در حق ما کردین کار خیلی ناشایستی بود. با گرفتن خوشبختی پسرم بدون که خواهر تو هم هیچ وقت خوشبخت نمیشه. هیچ وقت. لطفاً دیگه گریه نکنید. همین الان آرایشتون رو درست کردم. این مرسدس رو کی خریدی؟ همین الان. خوشت اومد؟ مبارکه. کی عروسی کردی؟ عروسی؟ آره بابا، آدمی که پول داره باید باهاش عروسی کرد. شاید هم دیشب یه پیر پولدار رو پیدا کردی و باهاش عروسی کردی. آره با چه سختی اون تو زندگیش برای اولین بار به مسئله خانوادگی من علاقه نشون داده. به خاطر این رفتار تو من نمیتونم ناراحتش کنم. تا وقتی من زندم تو مال منی، ولی بعد مرگمو نمیتونم قول بدم. خدای مهربونم،
خدای عزیزم به پسرم زندگی دوباره ببخش. خواهش میکنم، فقط تو میتونی کمکش کنی، تو میتونی اونو شفا بدی. خدای عزیزم منو با غم فرزند نباید آزمایش کنی. خدایا گناهان منو ببخش. معبود من به پسرم زندگی دوباره ببخش. اگه عمر فرزندم سر اومده باید از عمر من بگیری و به عمر اون اضافه کنی. خدای مهربونم به جز تو کسی نیست که ازش یاری طلب کنم. پسر منو شفا بده خداونده. فقط تو میتونی کمکم کنی، به جز تو کسی رو ندارم. لطفا پسر دست گلم، پسر دست گلم ها اینقدر زود ازم نگیر. خدایا از تو میخوام. خدایا خواهش. مامان بریم، من حاضرم. تو میخوای چی کار کنی؟ یعنی چی که میخوام چی کار کنم؟ عروسی پسر داییمه و فقط یکم بیشتر به خودم رسیدم. اما من چرا فکر میکنم که میخوای خوشگلی تو به رخ داوود بکشی و اونا اذیتش کنی و گیتی هم با نشون دادن تو به داوود اونا اذیت میکنه. این چه بازیه که راه انداختی نه؟ ببینم تو هم داری با اون همکاری میکنی؟ یعنی چی؟ چی میخواین بگین مامان؟ یعنی منم همه چی رو میفهمم و تو هم خیلی خوب میفهمی. ببین دخترم، به یکی نباید احساس اینو بدی که تو شکست خوردی و من برنده شدم. فهمیدی چی گفتم؟ خداوند متعال اینجوری موفقیت رو خیلی راحت میتونه به شکست تبدیلش کنه. من خودم این شکست رو تجربه کردم. بعد مرگ بابات تو با چشمای خودت دیدی. تو فکر کردی اگه به داوود احساس شکستتو نشون بدی و گیتی هم از تو سوء استفاده کنه میتونی خوشحال بشی؟ اینجوری خوشحالی؟ مامان اصلا اینطوری نیست. شما دارین اشتباه فکر میکنین. من فقط نمیخوام پیش مردم مسخره بشم، همین. شما اصلا خبر دارین که مردم منتظرن فقط منو تو غم داوود ببینن. من فقط میخوام اونا رو ناامید کنم، همین مامان. میخوام به همه نشون بدم که من فراموش کردم که چیزی بین من و داوود بوده و خوب میشه که شما هم اینو باور کنید. حالا هم بریم، دیرمون شده. تو برو، من موهامو درست کنم، کامل حاضر بشم بعد میام. الو. بله بامداد، شما رسیدین؟ باشه
آره ما حاضریم. بریم. پاشو. ممنون. خداحافظ. آقای دکتر حال داداشم چطوره؟ ببینین ما نمیتونیم بهتون امیدواری الکی بدیم. حالا پسرتون اصلا خوب نیست. اون سکته مغزی کرده. چی؟ سکته مغزی؟ آی خدای من. فشار خونش همونقدر که با سرعت بالا رفته بود الان با همون سرعت داره پایین میاد و نفس گرفتن براش سخت شده. برای همین ما باید اونو تحت مراقبت جدی داشته باشیم. لطفاً این برگه رو امضا کنید. اما آقای دکتر، پسرم هنوز جوونه. اون هیچ وقت مریض نشده، هیچ وقت آسیبی ندیده. بس چطور به این حال روز رسید؟ ببینید ما داریم تلاشمونو میکنیم، بقیهش دیگه دست خداست. باید دعا کنیم. مسئولیت ما این بود که در مورد حال بیمار بهتون اطلاع بدیم. حالا لطفاً امضا کنید. گریه نکن مامان. گریه نکن مامان. خدا خودش شفا میده. داداشو نگران نباش. دوشیز نهال بنت رحمت علی، شما به عقد داوود ابن رفیع احمد در عوض 5 سکه طلا و 50,000 روپیه درآورده میشین. آیا قبول میکنید؟ عقد داوود ابن رفیع احمد در عوض 5 سکه طلا و 50,000 روپیه درآورده میشه. آیا قبول میکنید؟ شما به عقد داوود ابن رفیع احمد در عوض 5 سکه طلا و 50,000 روپیه درآورده میشه. آیا قبول میکنید؟ قبول میکنم. قبول میکنم. داوود ابن رفیع احمد، عقد شما با نهال بنت رحمت علی در عوض 5 سکه طلا و 50,000 روپیه خوانده شد. آیا قبول میکنید؟ قبول میکنم. قبول میکنم. قبول میکنم. उसकी वो जान उसे पासे वफा था कि न था हाँ तुम फराज अपनी तरफ से तो निभाते जाते सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते چی شده؟ آقای دکتر، پسرم چه شده؟
آبجی اگه ناراحت نمیشیم بهتره جشن رو زودتر تموم کنیم. آخه همین الان خبر رسید پسرعموی الماس از دنیا رفته. خیلی ناراحت شدم. چه احساسی داره مینا که نهال جای خودت میبینی؟ بی خیال بابا، از این به بعد خود نهال تو چشمای تو نسبت به داوود عشقو میبینه. میدونی نهال، مینا عشق اول داووده. اینا از بچگی با هم نامزد شده بودن، بعدش دعوا شد و نامزدی به هم خورد، وگرنه امروز به جای تو مینا بود. میدونی چیه مینا؟ اگه مامان موضوع ازدواج عبدالله و بی خیال میشد، پس امروز جای نهال تو نشسته بودی. هرچی میخواست بشه شد. دیگه الان وقت حرف زدن در این مورد نیست. ای بابا چرا عصبانی میشی؟ الان اینجا فقط نیست که اینا رو بشنوی، ما داریم بین خودمون حرف میزنیم. بهتره دیگه بریم. الان است که داوود برسه. تو چقدر صبرت زیاده دختر. الکی داری عجله میکنی. داوود که قرار نیست بیاد. پس تو هم اینجا بشین. من میرم. باشه وایسا، منم میام. عروسی مبارک داوود. خوشبخت بشی. فکر کنم قبلا به من تبریک گفته بودی. پیش عروست نمیخوای بری؟ میرم، حتما میرم. بالاخره منم باید با شریک زندگیم بتونم خیلی خوب کنار بیام. آره، فراموش کرده بودم که تو بیشتر از من واسه به دست آوردن شریک زندگی عجله داشتی. شاید فراموش کردی که اول تو نامزد شدی. تو هم همینو میخواستی. واسه همین خیلی زود ازدواج کردی؟ الان چه فرقی میکنه؟ میتونست فرق کنه. اگه فقط تا یک کم منتظرم میموندی. منظورت چیه؟ منظورم اینه اگه سندایی انقدر اصرار به ازدواجت نمی‌کرد، اگه میذاش که مجرد بمونی، پس شاید من بی نامزدی رو به هم میزدم. واسه من انقدر راحت نیست که یه مرد دیگه ای رو وارد زندگی بکنم. اما تو که میگفتی با فهد خیلی خوب جور شدی. من اون حرفا رو به تو نه به خودم میگفتم. جور شدن با عاشق شدن خیلی فرق میکنه داوود. تو اصلا نفهمیدی که با وجود اون اتفاقا، با وجود این همه کدورت، من همش دور و اطرافت بودم. تو اصلا نفهمیدی من چرا به سلیقه تو خودم رو حاضر میکردم و دورت میچرخیدم. مینا داوود، وقتی توی اتاقت همسرتو میبینم نفسم میخواد بند بیاد. تو چطور میتونی جای منو به یکی دیگه بدی آخه؟ کاش تو ازدواج نمیکردی داوود. کاش عصبانیتامون تموم میشد و من این نامزدی مزخرف رو به هم میزدم. زندایی کار خوبی نکرد که زود نامزدت کرد. تو که ازدواج کردی و زندگیت هم سر و سامون گرفت. اما من چطوری توی زندگیم جای تو رو به یکی دیگه بدم آخه داوود؟ اینا همه سهم من بود، اینا حق من بود، ولی الان
ولی الان همش داره برای اونی که اون بالا نشسته اتفاق میفته. همه خوابایی که تو برام دیده بودی الان داره برای اون تعبیر میشه. فقط واسه این که مامانت اونو انتخاب کرد. فقط واسه این که اون فامیل مامانته. مینا مامان نمیتونین حدسشم بزنین امروز مینا چه حالی داشت. همش داشت گریهشو پاک میکرد. نمیدونم داوود تو اتاقشه یا نه. بالاخره میره مامان. برای اون به جز نهال کسی دیگه ای وجود نداره. در ضمن مینا هم بهش این حسو داده که اون دیگه براش مهم نیست. ما به مینا نشون دادیم که عشقش ناموفق بوده. نهال از عشق اول داوود خبردار شد و الان همه چی رو فهمیده. واسه همین دیگه نیازی نیست نگران بشین. الان فقط باید تو با یه پسر خوب ازدواج کنی. بعدش دیگه هیچ نگرانی ندارم. الان به همین لحظه اون دختر رو از اتاقم بیرون بندازین. کیو؟ همونی رو که مثل تناب دور گردنم انداختین. نفسم بالا نمیاد وقتی به این فکر میکنم که تو اتاقم یه دختر دیگه حضور داره. نمیتونم تحمل کنم. شما لطفاً اونو از اتاقم بیرون کنین. چرا؟ اون چه تقصیری داره؟ خب من چه تقصیری دارم که این چیزا رو باید تحمل کنم؟ باشه پس خودت برو بهش بگو. من نمیتونم بگم. باشه. هی دختر، گریه زاری تو تمومش کن. خفه شو. این چه مسخره بازیه؟ از اینجا پاشو. پاشو از اتاق من برو بیرون. مگه نشنیدی؟ بهت گفتم از اتاق من برو بیرون. گم شو. از اتاقم گم شو. همین حالا گم شو. دیگه قیافتو نبینم. چی شده نهال؟ راستش من از اتاق بیرون کرد. خب این کجاش گریه داره؟ خونه به این بزرگیه. اتاقای زیادی هم داره. مثل خونه الماس 2 اتاق که نداری تو ناراحت شدی. توی یکی از اتاقا میرفتی و میخوابیدی. بیا با من اتاقتو بهت نشون بدم. ای بابا دیگه گریه نکن. من به خواهرت در مورد اخلاق داوود گفته بودم. بالاخره مرده. هنوز زخمش تازه است. یواش یواش یادش میره. همه چی خوب میشه. تو باید تو دل داوود خودتو بندازی. میدونی شوهر هیچ جایی نمیره. هر جا بره دوباره پیش زنش برمیگرده. داوود بدجور عاشق مینا بود. پسر عزیزم به خاطر من عشق خودشو فدا کرد. تو باید حواست باشه. اون رو دلداری بدی. باشه؟ حالا برو.
لباساتو عوض کن، دست و روتو بشور و توی اتاق خنک با خیال راحت بخواب. لباسات حتما توی اتاق داووده مگه نه؟ عیب نداره، میفرستم دیبا برات بیاره. بیا دیگه، بیا من اتاقتو بهت نشون میدم. این چه کاریه؟ چرا اتاق تو به این روز انداختی؟ چون حال دلم اینطوریه. باز شروع کردی؟ نه مامان، من که تموم شدم. چه شده داوود؟ شب اول همسرتو از اتاقت بیرون کردی، این کجای انسانیته؟ اون همسر من نیست، عروس شماست. شما هر جا بخواین میتونین ببرینش، اما جلوی چشم من نباشه. من نمیخوام قیافشو ببینم. داوود آخه چرا؟ اون چه تقصیری داره؟ اونو چرا داری تنبیه میکنی؟ شما هر چی میخواستین همون شد. فامیل شما تو این خونه به عنوان عروس اومد. اینجا دیگه اثری از مامان بزرگ وجود نداره. پسرتون رو نکشتین، ولی اونو به یه مرده متحرک تبدیل کردین. شما برنده شدین. دیگه این مرده متحرک پسر شماست. این خونه شماست. مبارکتون باشه. فقط دیگه منو به حال خودم بذارین. نبینم اون دختر تو این اتاق جلوی چشمم بیاد. مامان اگه 10 دقیقه دیگه اینجا میموند، نفسم دیگه بالا نمیومد. اون عروسم نه، بلکه قاتل عشقم به نظرم میرسید. مامان اگه ببینم توی اتاقم بیاد، پس من این خونه رو برای همیشه ترک میکنم و میرم. تو هنوز خوابی؟ عادت داری دیر بیدار بشی؟ خونه خودت هم صبح دیر بیدار می شدی؟ به خدمتکارو گفتم لباساتو همین اتاق بیارن. گفتم همش توی اتاق داوود دنبال وسایل سرگردون نشی. تا وقتی که عصبانیتش تموم نشده تو باید یه خورده کوتاه بیایی. مرد دیگه. قلب مرد به این راحتی نمیتونه یکی رو فراموش کنه عزیزم. اما اشکال نداره. زمان میبره اما درست میشه. بعدش برای تو مشکلی نیست. راحت اینجا زندگی میکنی. نه از شوهر خواهرت میترسی، نه از قرقرای مادر شوهر خواهرت. اینجا لذت ببر. واسه کی داری عزاداری میکنی؟ چی؟ غم فوت نامزده تو با عصبانیت از پسرم یکی نکن دختر. پاشو دست و صورتتو بشور و حاضر شو، لباساتم عوض کن. شاید برامون مهمون بیاد. اینجا دیگه خونه توئه و مسئولیت این خونه با توئه.
راستی لباسای جهیزیتو نپوش. خودم برات لباس میفرستم، همونا رو بپوش حاضر شو. ماما لطفاً عجله کنین، اونا خیلی وقت منتظرن. میدونم، ولی میخوام اونا بیشتر منتظر بمونن. یعنی چی؟ یعنی اینکه من نمیخوام الماس به خاطر ظلمی که در حق خواهرش شده شکایت کنه. مگه ما چه ظلمی کردیم؟ ظلم کردیم. داداش توی اولین شب عروسش رو از اتاق بیرون انداخت. معلومه که اون به خواهرش میگه و خواهرش پیش من شکایت میکنه. ولی من میخوام اینقدر قیافه بگیرم که الماس جرأت نداشته باشه با هم حرف بزنه. بیا. میدونی چیه؟ من برنامه دارم فردای روز عروسیمون بریم سفر. یه جای دور، خیلی دور. فقط من باشم و خودت، بهت نگاه کنم. هی زل بزنم به چشمت، فکر کنی سکته کردم. میدونی چیه عزیزم؟ خیلی دوستت دارم. میدونی انقدری دوستت دارم که هر جای تو بگی میریم. ما کجا میریم؟ دور، یه جای خیلی دور که فقط من باشم و تو و یه آسمون آبی، یه آسمون خشک مثل چشای تو. آخه تو چرا از من دور شدی؟ چرا تنها رفتی؟ خیلی دور شدی. لطفاً منم با خودت ببر. من قولم رو شکستم، اما تو به قولت وفا کن. خانم شما رو صدا میزنن. خواهرتون و شوهر خواهرتون اومدن. باشه. دیگه چطورید آبجیگیتی؟ خوبم. خستگی عروسی در رفت؟ خستگی چی؟ عروسی بود، کجا سختی داره؟ آره کاملا. داوود دیده نمیشه. رفته شرکت. امروزم رفته شرکت. کار کنی که پول در بیاره، نه؟ بدون تلاش کردن آدم پولدار نمیشه. ببینم خونه زنموت رفتی؟ نه آبجی. آخه چرا الماس؟ آبجی جرأتشو نداشتم. آره اینم هست. دلیل مرگ اون جوونم شما هستین دیگه. اما ما این کارو به خاطر شما کردیم. به خاطر هر کسی که کرده باشین بازم دلیل شما هستین. به نظرم همه خوشگلی های دنیا تو چشمت. این گوشوارهای بزرگ خیلی بهت میاد.
یادت بهت میگفتم روزی میرسه که خودم دارم تو رو حاضر میکنم. نگاه کن، ببین چقدر خوشگل شدی. सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.